تا الان دقت کردید که من معمولا پرونده ها رو یه جوری شروع میکنم و پیش میبرم که داستان سریع لو نره. یعنی حتی شاید توی اون منبعی که ازش استفاده کردم از اول طرف همه چی رو تعریف کرده باشه ها، ولی من میام به سلیقه خودم تغییرش میدم چون به نظرم خب خیلی هیجان انگیزتره. مثل پرونده تام مانتگومری. واسه پرونده امروز هم هزار تا سناریو چیدم. میتونستم همین مدلی شروعش بکنم تا وسطای داستان گیجتون بکنم، سورپرایزتون بکنم، ولی انقدر جزئیاتش گیج کننده و زیاده که به نظرم ارزش نداره که بخوام همچین کاری رو انجام بدم. از طرفی اسم پرونده های هندی که میاد همه حالشون بد میشه، میگن واو یه پرونده بی سر و ته دیگه، یه پرونده حل نشده دیگه. نه، حقیقتا پرونده امروز جدا از این که حل شده است، جدای از این که متهم آخرش به سزای اعمالش میرسه، جزئیات خیلی زیادی هم قراره دربارش بهتون بگم. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیوی امروز. جالی اما جوزف سال 1972 تو واژاوارای ایدوکی هندوستان متولد شد. یه چند وقت بعد از تولد جالی، خانواده رفتن استان کرالا زندگی کردن. یه مزرعه پرورش فلفل سیاه خیلی بزرگ داشتن، 2 مغازه داشتن، اوضاع خانواده خوب بود. ولی خب پدر و مادر جالی آدمای تحصیل کرده نبودن. در واقع میشه گفت بی سواد بودن. ولی با وجود همه اینا خانواده جوزف یه خانواده کاملا معمولی بود. بچه‌های خیلی عادی بودن. یعنی میخوام بگم که مشکلی توی خانواده نبود. جالی یه دختر خیلی شاد و سرزنده بود. همه خیلی دوستش داشتن. میگفتن جالی خیلی مهربونه، از اونایی که از بحث فراریه. وقتی که یه بحثی پیش میاد تازه میره میونجیگری میکنه، سعی میکنه همه رو با هم آشتی بده. در کل یه خانواده کاملا عادی. حالا یکم باید بریم اونورتر رو با خانواده تامس آشنا بشیم. آناما و تامس برعکس پدر و مادر جالی یه پدر و مادر تحصیل کرده بودن. هر دوشون فرهنگی بودن. تام معلم بازنشسته بود و جالی در حال حاضر کار میکرد و همچنان معلم بود. خانواده تامس هم مثل خانواده جوزف یه خانواده کاملا عادی بودن. از اونایی بودن که همسایه ها خیلی دوستشون داشتن. وقتی که بچهای محله توی درساشون مشکل داشتن میرفتن از آناما سوال میپرسیدن یا از تام سوال میپرسیدن، از بچهای همسایه نگهداری میکردن. ولی خب یه تفاوت دیگه هم که خانواده تامس با خانواده جوزف داشت تعداد بچه‌ها بود. خانواده جوزف 6 تا بچه داشتن ولی خب اینا 3 تا بچه داشتن. یه پسر به اسم روی، یه دختر به اسم رنجی و یه پسر دیگه به اسم روجو. توی یه مراسم عروسی خانواده جوزف و خانواده تامس همدیگه رو ملاقات میکنن. خب اون موقع ها تو دهه 90 ازدواج سنتی توی هند خب خیلی رایج بود. هنوز هم که هنوز البته هست، نمیگم نیست، ولی خب اون موقع خیلی بیشتر بود. یعنی معمولا مادر میرفت واسه پسرش خودش یکی رو پیدا میکرد و پسرش میرفت با اون ازدواج میکرد. ولی خب جالی و روی توی عروسی همدیگه رو دیدن و به قول یک دل نه 100 دل عاشق هم شدن. نمیگم با هم دوست شدن، ولی خب از اون موقع رفت و آمد خانواده ها بیشتر شد تا اینکه یه روز روی رفت به پدر و مادرش گفت که میخواد با جالی ازدواج کنه. روی اون موقع توی حیدرآباد کار میکرد. خب آناما و تام تحصیل کرده بودن. اون 2 تا بچه دیگه شون هم علاقه خیلی زیادی به درس داشتن و همیشه سعی می‌کردن که نمره خوبی بگیرن تا مثل پدر و مادرشون توی زندگی موفق باشن. ولی روی اصلا مثل بقیه اعضای خانواده نبود. تا کلاس 10 بیشتر درس نخونده بود. سر هیچ کاری هم دووم نمی آورد. یعنی بارها واسش کار پیدا کرده بودن، میرفت یه مدت میموند، بنا به هر دلیلی از اونجا میزد بیرون، میرفت سراغ یه کار دیگه و در کل زندگی خیلی ثابتی نداشت. موقعی که روی رفت به پدر و مادرش گفت که میخواد با جالی ازدواج کنه، اونا از خداشون بود، خیلی خوشحال شدن از این موضوع. به خاطر اینکه خب جالی هم تحصیل کرده بود، لیسانس داشت. آناما با خودش فکر میکرد که خب خوبه، به قولی یه دختره درست درمون میاد پسرم رو جمع جور میکنه. چون تو حالت عادی وقتی یه پدر و مادری، حالا توی هند، حالا من جاهای دیگر نمیگم، توی هند اینجوریه که مثلا پدر و مادر تحصیل کردن معمولا نمیرن دختری که خیلی بده این حرفی که دارم میزنم، دختری که مثلا پدرش کشاورزه یا تحصیلات نداره رو بگیرن. ولی خب اونا با کمال میل قبول کردن. جالی و روی با هم ازدواج کردن. جالی و روی با هم دیگه زندگی میکردن. سال 2000 یه پسر خدا بهشون داد، ولی خب روی دوباره از کار بیکار شد. مجبور شدن که بیان و با پدر و مادر روی زندگی بکنن. یه اصطلاحی رو توی پرونده مرگ‌های بوراری بهتون گفتم، نمیدونم فارسیشو گفتم یا انگلیسیشو. اصطلاح پیتریارک. پیتریارک یعنی اینکه پدر همه کاره خانواده است، یعنی پدر رئیس خانواده است، که خب توی خانواده ایرانی زیاد هست. معنی قلدری و زورگویی نیستا، یعنی مثلا حرف بابا، مثلا میخوایم مشورت کنیم، میخوایم ببینیم که فلان معامله رو انجام بدیم، فلان کار انجام بدیم و فلان این حرفا، میریم با بابا مشورت میکنیم. یعنی مثلا حرف اول آقا رو به قول بابا میزنه.
واسه این خانواده‌های هندی هم همینطوره، یا معمولاً پدر خانواده رئیس خانواده است، مثل همون بوپال چندووا توی پرونده مرکای بوراج. اینجا اما میتریارک رو داریم. آناما میتریارک یا رئیس خانواده تامس بود. حرف مادر بود. اینجوری بود که خب وقتی میخواستن کاری انجام بدن اول با مادر مشورت میکردن، به خاطر اینکه خب تام بازنشسته شده بود، یه حقوق بازنشستگی تقریبا ناچیز میگرفت. اما از اونجایی که آناما همچنان میرن سر کار، درآمد اصلی خانواده رو آناما تأمین میکرد. الان که دیگه جالی و روی هم اومده بودن، داشتن با آناما و تام زندگی میکردن، تازه یه بچه کوچولو هم داشتن، 1-2 سال بعدم خدا یه بچه دیگه بهشون داد. روی همچنان بیکار بود، خب جالی هم بیکار بود. حالا به هر حال زندگی سخت شده بوده. آناما یه روز میشونتشون و بهشون میگه که خب اینجوری نمیشه، ما خرج و دخلمون با هم دیگه نمیخونه، به هر حال یکیتون باید بره کار کنه. ولی یه چیزی که خیلی عجیبه اینه که آناما به جای اینکه به پسرش فشار بیاره که بره سر کار، بیشتر به جالی میگفت که وقتشه که تو بری سر کار، تو هم مثل من تحصیل کرده ای، میتونی تو هم بری، حالا تو آموزش پرورش یا اگه مثلا مدرکت به درد بخوره بری توی مثلا کالج درس بدی. اصلا به پسرش فشار نمی آورد. جالی هم خب قبول کرد که بره سر کار. منتها باید اول میرفت یه دوره ای رو میدید. ظاهرا اینجوریه که با وجود اینکه جالی لیسانس داشت، اما اگه می‌خواست بره جایی مثلا تدریس کنه، مثل تربیت معلم خودم، باید یه دوره ای رو میگذرون، یه آزمونی رو مثلا باید میداد. حالا میگم من خیلی زیاد اطلاع ندارم در این مورد، ولی اینجوری بود. جالی از اونجایی که لیسانس مدیریت داشت، تصمیم گرفت که بره توی کالج و همین رشته رو تدریس کنه، بره اون دوره ها رو بگذرونه و مدرکش رو که گرفت و آزموناش رو که داد، بره تدریس بکنه. خب الان از اونجایی که بهتون همون اول ویدیو گفتم که نمیخوام به شعورتون توهین بکنم و نمیخوام گیجتون کنم، نمیخوام بپیچونم داستانو، باید یه چیزایی همین الان بهتون بگم. اینکه خب اصلا موضوع همچین چیزی نبود. جالی اصلا لیسانس نداشت. جالی حتی دیپلم مدرسه‌اش رو هم نگرفته بود. ولی خب این دروغا رو سرهم کرده بود واسه روی. همون موقع که با هم آشنا شده بودن، اصلا روی وقتی شنید جالی لیسانس داره خیلی راغب شد که باش ازدواج کنه. موقعی که رفت به مادرش گفت که آره من میخوام با جالی ازدواج کنم، اصلا آناما هم فقط میشه گفت به خاطر لیسانس جالی بود که رضایت داد. همون موقع هم به همه گفته بود که خب خوبیه این که عروسم لیسانس داره اینه که یه زمانی من بازنشسته بشم، عروسم میتونه بره به جای من میتریارک خانواده بشه. یعنی اصلا همچنان هم به این فکر نمیکرد که پسر من باید بره سر کار، دیگه اینجوری فکر میکرد مادر شوهره. روی هم بعد یه مدت میفهمه که جالی دروغ گفته و اصلا لیسانس نداره، ولی خب لوش نمیده، بخاطر اینکه نمیخواسته پدر مادرش ناراحت بشن. این دروغو چند سال ادامه داده بودن تا اینکه سال 2001 بالاخره آناما هم بازنشسته میشه. حقوق اونم مثل حقوق شوهرش بوده. الان یک نفر باید به صورت فعال کار میکرد تا یه درآمد خیلی بهتر رو توی خونه بیاره. مخصوصا که الان 2 بچه کوچولو و عروس و پسرشون هم خب داشتن باشون زندگی میکردن. از اونجایی که جالی در مورد لیسانسش به مادر شوهرش رو گفته بود، مجبور شد که وانمود کنه که داره همون کارایی رو انجام میده که آناما ازش خواسته. به دروغ گفت که آره رفتم دانشگاه سوال کردم، گفتن اینجوره اونجوره. به دروغ هم گفت که آره دوره رو برداشتم، یه دوره 6 ماه هست که باید برم یکی از شهرهای اطراف، که به قول یه 6 ماهی بهونه داشته باشه که بپیچونه. کل اون 6 ماهی که مثلا جالی داشت دورش رو میگذروند، هر روز خدا 8 صبح از خونه میزد بیرون و 8 ساعت بعد برمیگشت خونه، که یعنی آره من یه شهر دیگه‌ام دارم، مثلا رفت آمد دارم دوره میگذرونم. آناما هم دیگه حرفی نمیزد، میدونست که به هر حال 6 ماه باید بگذره تا عروسش بالاخره بتونه بره سر کار. این 6 ماه هم گذشت و میرسیم به آگوست سال 2002. جشن اونام همون موقع ها برگزار شده بود. جشن اونام یه جشنیه که یه ریشه باستانی داره. 10 روز تمام مردم بزن و بکوب و نمیدونم ترقه و اینجور چیزا دارن. در موردش میتونید برید توی گوگل بخونید، چون هیچ ربطی به پرونده نداره که بخوام وقت پرونده رو بگیرم در موردش توضیح بدم. همون موقعی که همه مشغول جشن و پایکوبی بودن، خب جالی هم به بهونه اینکه جشنه، بعضی وقتا به قول جیم فنگ میزد از خونه میرفت بیرون که مادر شوهر کمتر به پر و پاش بپیچه. که چی شد جالی؟ به خاطر اینکه این اواخر آناما دیگه خیلی گیر میداد به جالی. هی ازش میپرسید که کی بالاخره میری سر کار، کی بالاخره استخدامت میکنن. جالی هم هر بار میپیچون، میگفت که آره مثلا هنوز آزمونمون شروع نشده و این صحبت ها. ولی دیگه اون موقعی که جشن اونام برگزار شده بود و جالی هی به بهونه‌های مختلف میزد از خونه بیرون، به مادر شوهرش هم گفت بود که آره دیگه استخدام شدم و دیگه مثلا به قولی از این ماه دیگه قرار درآمد داشته باشم. ولی خب
همه این حرفا دروغ بود و ما اینو میدونیم. اون روز جالی به بهونه اینکه سگ پدر و مادرش مریضه و جالی بره واسش داروگیر بیاره از خونه زد بیرون. رفت یه کلینیک دامپزشکی و بهشون گفت که آره ما یه سگ داریم که حالش خیلی بده، یه دارو مخصوص به یوتنژیا بهم بدید که به قولی بگم سگ رو خلاصش بکنه. موقعی که جالی نسخه‌شو گرفت نرفت از همون داروخونه‌های اطراف دارو رو تهیه بکنه، رفت یه شهر دیگه از داروخونه دارو رو گرفت. منتها باید اون دارو رو تستش میکرد. پس برگشت شهر خودش، اما نرفت خونه خودشون، رفت خونه پدر و مادرش. پدر و مادرش واقعا یه سگ داشتن. اون دارو رو روی اون سگ بیچاره امتحان کرد که خب سگ بیمار نبود، حالش کاملا خوب بود، ولی خب اون دارو به قولی فیل رو هم از پا میندازه. سگ هم در عرض چند دقیقه از دنیا رفت. جالی که مطمئن شد داروش اثر داره، داروشو برداشت و برگشت خونه. آناما سوپ گوشت خیلی دوست داشت. موقعی که جالی از بیرون رسید خونه، یه سوپ بار گذاشت. هیچ کس به جز خودش و مادر شوهرش خونه نبود. موقعی که سوپ حسابی جا افتاد، از همون دارو به میزان کافی توی سوپ ریخت. به بهونه این که من بیرون بودم نهار خوردم، خب خودش از اون سوپ نخورد. از اون سوپ واسه آناما کشید. همون حینی که آناما داشت سوپی که عروسش واسش درست کرده بود و میخورد، جالی هم روبروش نشسته بود و داشت واسش صحبت میکرد و منتظر بود تا اینکه بالاخره بعد از قاشق دوم آناما حالش بد شد. تعادلش از دست داد و افتاد روی زمین. جالی پرید توی کوچه، شروع کرد به جیغ و داد کردن. مردم هم اومدن و دیدن که آره مادر شوهر جالی افتاده کف زمین. اورژانس رو خبر کردن. موقعی که آناما رو رسوندن به بیمارستان، جالی همونطور که داشت گریه میکرد رو که سمت پزشک و گفت که ایست قلبی کرده. درسته؟ پزشکان خب نمیدونستن قضیه چیه، ولی خب همیشه با عقل جور در می اومد. آناما سنش خیلی بالا بود. یهو موقعی که داشته حالا تو حال خودش بوده، غذاشو میخورده، حالش بد شده، پزشکم با خودش گفت که خب آره احتمالاً همینه دیگه. و خب بدون اینکه هیچ آزمایش سمشناسی یا کالبدچکافی روی آناما انجام بشه، پزشک اعلام کرد که علت فوت آناما ایست قلبی بوده. به خاطر اینکه خب خیلی از افرادی که سنشون بالاه به خاطر همین موضوع از دنیا میرن. ظاهرا اون موقع‌ها توی بیمارستان‌های هندی موضوع خب خیلی رایج بوده و پزشکا توی این موارد معمولا خودشون پیگیری نمی‌کنن مگر اینکه خانواده متوفا خودشون حالا مشکوک بشن به یه چیزی و از پزشک درخواست کنن که کالبدچکافی رو انجام بده. ولی از اونجایی که عروس دلسوز آناما مطمئن بود که مادر شوهرش ایست قلبی کرده، پزشکا هم حرفش رو قبول کردن. درسته که جالی موفق شده بود اون کسی که ممکن بود واسش دردسر درست بکنه و دروغاشو واسه بقیه لو بده رو از بین برده بود، اما مشکل کار و تحصیل جالی همچنان سر جاش بود. یعنی اینجور نبود که چون مادر شوهر الان فوت کرده بقیه هم یادشون بره که جالی یه دختر لیسانس هست که قراره به زودی بره توی دانشگاه تدریس کنه. واسه همینم جالی مجبور بود همون دروغا رو ادامه بده تا زمانی که خب اوضاع خطری نشده همونجوری زندگیشو بکنه. خواهر برادرای روی خیلی وقت بود که رفته بودن آمریکا و داشتن اونجا زندگی میکردن. واسه این مراسم مادرشون اومدن و بعدم خیلی زود برگشتن آمریکا. پس جالی تصمیم گرفت که بچسبه به پدر شوهره، چون به هر حال الان که آناما فوت کرده بود پدر شوهره ممکن بود هی ازش سوال بپرسه که دانشگاه چی شد، کار چی شد. خودشو چسبون به پدر شوهره، یعنی از یه دختر هم بهتر ازش مراقبت میکرد. داروهاشو همیشه جالی بهش میداد. هر غذایی که پدر شوهره میخواست همون موقع بلافاصله میرفت واسش درست میکرد. حرف پدر شوهره بود. کسی جرئت نداشت کلمه‌ای به پدر شوهره توهین بکنه، چون جالی سری میپرید وسط و با همه دعوا میکرد. اجازه نمیداد که کسی به پدر شوهرش حرفی بزنه. خب یا آقای سمبالایی که همسرش رو هم از دست داده، بچه‌هاش هم رفتن آمریکا، کسی دور و برش نیست، وقتی میبینه یه عروس به این خوبی داره خب بهش اعتماد میکنه. واسه همینم جالی کم کم زیر گوش تام میخوند که آره وضعیت مالی خانواده زیاد خوب نیست، تو هم دیگه حالا به قولی سنت بالاست، مثلا این همه مال و اموال میخوای چیکار کنی، بیا مثلا سرمایه گذاری انجام بدیم. تام هم قبول کرد. حالا واسهتون سواله که چرا من در مورد روی صحبت نمیکنم. کلا روی اونجوری که بقیه گفتن یه آدم بی دست و پا و بی ارزه و الاف بود، میشه گفت تنلش، یه آدمی که فقط منتظر بود حالا بقیه بگن برو سر این کار برو سر این کار. الان دیگه چشمش به دست خانواده‌اش بود، دیگه کار هم حتی نمی‌کرد، یا کار هم اگه می‌کرد میرفت یه جایی و طبق معمول دوباره باز برمیگشت خونه و دستش جلوی باباش دراز بود. حالا فکر نکنید که
جالی نشسته تو خونه و فقط داره از پدر شوهر مراقبت میکنه. نه، جالی پول هم می آورد توی خونه. جالی الان به همه گفته بود که استخدام شده و داره توی دانشگاه تدریس میکنه. ولی حالا جالی از کجا پول می آورد توی خونه؟ بهتون میگم. الان دیگه خواهر برادرای جالی هم هر کدوم واسه خودشون کسی شده بودن بجز خود جالی. همشون درس خونده بودن، بعضیاشون حتی اومده بودن مزرعه پدر رو گسترش داده بودن. دیگه در کنار فلفل سیاه هل هم میکاشتن. خب میدونید دیگه ادویه و اینجور چیزا اصلا مال هنده. اوضاع روز به روز داشت واسهشون بهتر میشد. یعنی به قولی همشون اوضاع خوبی داشتن، هر کدوم واسه خودش یه خونه داشت. جالی مرتب میرفت از خواهر و برادراش و پدر و مادرش پول میگرفت. میگفت که آره فلان مشکل رو داریم، بچه ها مثلا میخوان برن مدرسه، پول نداریم. حالا خانواده خودش میدونستن که خواهرشون لیسانس نداره، آبروش رو جلوی خانواده شوهرش نبرده بودن، ولی یه چیزایی واسهشون عجیب بود. میدیدن خواهرشون خیلی خوب میگرده، تیپ میکنه، یه سره به خودش میرسه، حتی رفته بود یه ماشین واسه خودش خریده بود. واسهشون سوال بود که تویی که هی میای کاسه گدایی تو جلوی ما دراز میکنی، هی میگی پول بدین پول بدین، چجوریه که انقدر سر وضع میرسی؟ واسه همین بهش کمک میکردن، اما در حدی که مثلا شهریه مدرسه بچه‌هاشو میدادن. برادراش شهریه مدرسه رو مستقیم به حساب مدرسه میرختن، پولی دست خودش نمیدادن. ولی با این حال دیگه از این بابت خیال جالی راحت بود که یه سری خرج و مخارجا رو انداخته گردن خواهر برادرش. از یه طرف دیگه جالی خب وانمود میکرد که الان شده استاد دانشگاه. صبح به صبح سوار ماشین با کلاسش میشد و از خونه میرفت بیرون. همسایه هم میدیدن که اوه یه استاد دانشگاه مثلا داره تو محله ما زندگی میکنه. میرفت چند تا محله اونورتر آرایشگاه دوستش، از صبح مینشست ابرو برداشتن و مورن کردن زنای محله رو نگاه میکرد. کار هر روزش همین بود، نه که بره اونجا کار کنه ها. میرفت پیش دوستش مینشست بگو بخند و اینا. انقدر اونجا رفت آمد کرد تا صاحب سالن بهش گفت که خب تو که هی میری و میای، بیا اینجا کار کن، حداقل یه پولی هم دستت بیاد. جالی هم با خودش فکر کرد که خب خیلی خوبه توی آرایشگاه هم کار بکنم، در حالی که دارم وانمود میکنم استاد دانشگاه هم یه پولی به هر حال سر سفره میبرم، پدر شوهرم هم شک نمیکنه و همین کارو میکرد. بعضی وقتا توی آرایشگاه هم یه کاری انجام میداد و پول میگرفت و میبرد خونه. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. جالی کلاً ذهن اقتصادی خیلی خوبی داشت. از یه منبع درآمد دیگه هم پول در می آورد. جالی با مردای خیلی زیادی در ارتباط بود. از اون زنایی هم بود که مثلا در ازای یک کاری حاضر می شد با یک نفر رابطه جنسی داشته باشه. نمیگم به قولی تن فروشی میکرد، مثلا میرفت سکس میکرد پول میگرفت، نه همچین چیزی رو نمیگم، ولی مثلا به فرض مثال با یه مردی که می‌خواست رابطه داشته باشه بهش میگفت که خب مثلا فلان کارو برام انجام میدی، یارو هم میرفت واسش انجام میداد. یعنی آدم دور و بر خودش زیاد داشت. از طرفی با یه سری افراد عجیب غریب هم در ارتباط بود. یه سری افرادی که خب رفته بودن خانه‌های فاحش خونه زده بودن، ولی خب از اونجایی که این کار جرم بود میرفتن یه خونه‌هایی رو مثلا اجاره می‌کردن، بعد خیلی غیرقانونی و قاچاقی مثلا اونجا یه خانمایی رو میآوردن که اون خانم‌ها حالا تن فروشی می‌کردن، بعد اجاره خونه ها رو به اسم جالی میگرفتن. یعنی خب خیلی خطرناکه دیگه، فردا اگر یه اتفاقی میافتاد میومدن یقه جالی رو میگرفتن. ولی خب به خاطر اینکه اجاره خونه ها به اسم جالی بود پول خوبی هم به جالی میدادن. دیگه متوجه شدید که جالی واقعا داشت از چند تا جای مختلف پول در می آورد. پس طبیعیه که هیچ کس شک نکنه که جالی الان داره از چه راهی پول در میاره. همین که پول می آورد توی خونه کافی بود دیگه. جالی انقدر تونست اعتماد تام رو جلب بکنه که تام بعضی از ملک و املاکای کوچولو موچولوش رو فروخت و پولش رو داد به جالی. جالی هم میرفت با یه سری افرادی که اصلا آدمای درست حسابی نبودن شریک میشد، مثلا توی خرید ملک، خرید زمین، همیشه هم ضرر میکرد. یه دوست پسرم اون موقع به اسم منوج کومار داشت که این آقا املاکی بود و دقیقاً همین آقا هم پولای جالی رو ازش میگرفت و در آخرم سرش رو کلاه میذاشت. جالی انقدر دیگه خیالش راحت شده بود که هرچی از تام بخواد اون واسش انجام میده. یه روز رفت بهش گفت که آره خونه رو هم بزن به اسم من و روی. نمیرفت بگه مثلا بزن به اسم من که تابلو بشه، میگفت آره مثلا به اسم من و روی. خب روی از اونجایی که یه آدمی بود که بود و نبودش خیلی هم فرق نمیکنه، اگر تام قبول میکرد خونه رو به اسم روی بکنه فرقی نداشت، انگار به اسم جالی کرده بود. ولی خب درسته که تام آدم ساده‌ای بود و داشت گول این زنا میخورد، ولی احمق نبود. قبول نکرد که این کار انجام بده. به جالی گفتش که ببین توی تمام این سالا که تو از من نگهداری کردی و منم ازت خیلی ممنونم،
هر کاری خواستی کردم، کلی ملک واسط فروختم، کلی پول بهت دادم، ولی حقیقتا این خونه مال اون دوتا بچه دیگه‌مه، همون دوتا بچه‌ای که آمریکا بودن. تام حتی این موضوع رو توی وصیت‌نامه‌ش هم ذکر کرده بود که عمارت خانوادگی که اصطلاحاً بهش میگفتن عمارت پاناماتم متعلق به روجا و رنجیه بعد از مرگ تام. حالا چرا بهش میگفتن عمارت پاناماتم؟ در واقع اسمش پاناماتم پلس، یا به قول خودشون پاناماتم پلس. این پاناماتم پلس، کلا پاناماتم در واقع فامیلی اصلی این خانواده بود. حالا یه چیزی که اول ویدیو فکر کنم یادم رفت بهتون بگم، شاید هم مهم نباشه، ولی خب شاید واسهتون سوال پیش اومده باشه که چرا فامیلیای اینا اینجوریه، جوزف و تامس. به خاطر اینکه اینا مسیحی بودن. وقتی اولین کسی که توی یه خانواده حالا دینش رو عوض میکنه، خب فامیلیش رو هم ممکنه عوض بکنه. اینا هم اصالتا پاناماتم بوده پاناماتم بوده فامیلیشون، کردنش تامس. این امارت هم به امارت پاناماتم معروف بود. خلاصه این امارت رو گذاشته بود واسه پسر و دخترش. ولی خب این کار تام به ضررش تموم شد. اون موقع بود که جالی فهمید که دیگه وقتشه که از شر تام خلاص بشه. ولی جالی این بار تنها نبود و 2 تا همدست دیگه هم داشت. یه آقای به اسم MS متیو که توی یه طلا فروشی کار میکرد، از فامیلای دور خانواده تامس هم بود، یعنی فامیل جالی نبود، ولی خب جالی باهاش دور از چشم شوهرش رابطه داشت دیگه، رابطه نامشروع داشتن با هم دیگه. به جز این آقای MS متیو یه آقای دیگه هم بود به اسم پراجی کومار. پراجی کومار طلاسازی داشت، یعنی اینا خب همه توی به قولی پاساژ با هم کار میکردن. حالا نقش این دوتا چی بود؟ MS متیو رفته بود به پراجی کومار گفته بود که من سیانور میخوام. پراجی کومار هم بهش گفته بود که واسه چی میخوای؟ اونم گفته بود که میخوایم موش بکشیم. بعد پراجی کومار هم بهش گفته بود باشه بیا این هم سیانور. خب پراجی کومار، مگه سم موش تو بازار پیدا نمیشه؟ چرا باید انقدر راحت به یک نفر سیانور بدی؟ بحث راحتی شد. چرا انقدر راحت؟ اینا به سیانور دسترسی داشتن. فکر نمی کنم سیانور چیزی باشه که راحت بتونی جورش کنی. خب از سیانور توی طلاسازی و استخراج طلا استفاده میکنن. اگر به این موضوع هم علاقه دارید برید گوگل کنید، مربوط به بحث امروز ما نمیشه. ولی چیزی که میخوام بگم و به نظرم خیلی جالبه اینه که ظاهرا توی هند ساقی های سیانور طلا فروشا هستن. خیلی راحت همشون دسترسی به سیانور دارن. متیو هم این سیانور رو از این آقای کومار میگیره و میده به جالی که موشای خونش رو بکشه. حالا در مورد MS متیو و پراجی کومار آخر ویدیو بیشتر صحبت میکنیم، ولی واقعا برای من عجیبه چجوری واقعا ریسک میکنی؟ مرد حسابی مجوز کارتو ممکنه از دست بدی به خاطر کمک کردن به یک نفر واسه کشتن موشهای خونش. میرسیم به 22 آگوست 2008. دقیقاً 6 سال از فوت آناما میگذشت. اگه یادتون باشه آگوست 2002 بود که جشن آنام هم برگزار شده بود. تام اون روز رفته بود پیش همکارای سابقش، داشتن با هم دیگه به قولی خوشوبش میکردن. یه سری حساب کتابا داشتن که به خاطر اینکه تام آدم خیلی باسوادی بود داشت بهشون توی این حساب کتابا کمک میکرد. تام برمیگرده خونه، میخواسته غذاشو بخوره، بعد قبل از اینکه غذاشو بخوره قرصشو میخورده. قرصاش هم به صورت کپسول بودن. از عروس عزیزش خواهش میکنه که قرصاشو با یه لیوان آب واسش بیاره. ولی خب عروس عزیزش توی اون کپسولا رو با سیانور پر کرده بود. موقعی که تام قرصاشو میخوره دستشو میذاره روی قلبش، حالش بد میشه، میفته کف زمین و شروع میکنه به بالا آوردن. جالی هم طبق سناریوی همیشگی میدوه توی خیابون و شروع میکنه داد و فریاد کردن. اورژانس میرسه، پدر شوهرش رو میبرن بیمارستان. علت فوت ایست قلبی. از اونجایی که بهتون گفتم جالی افراد زیادی و دور و برش داشت، با کمک آقای مانوش کومار، همونی که املاکی بود، یه وصیت‌نامه قلابی تونستن درست کنن که طبق اون وصیت‌نامه خونه تام که در واقع قرار بود به بچه‌هاش که تو آمریکا هستن برسه به جالی و روی. کل این داستان باگ داره. هر جاشو نگاه بکنی یه نقطه ضعفی هست. به قول جوانای امروزی یه رد فلگی هست. ولی خب نمیدونم چرا روی هم با جالی همکاری کرد. یعنی اصلا واسهش سوال نشده بود که چرا پدر و مادرش اینقدر عجیب و غریب به فاصله 6 سال یه جور تقریبا مشابه از دنیا رفته بودن.
روی میرفت پیش بقیه فک و فامیل و بهشون میگفت که تعجب نکنید که بابای من این خونه رو گذاشته واسه ما. اولا که زن من همیشه تر و خشکش میکرده، پدر من خودش رو مدیون زن من میدونسته. دوما که خب خواهر برادر من آمریکان، اونا اصلا به این پولای بی ارزش ما اصلا احتیاجی ندارن. در صورتی که موقعی که خبر به خواهر برادر روی رسید که پدرتون همچین کاری کرده و توی وصیت‌نامه‌اش یعنی حتی یه پاپاسی هم واسه شما نذاشته، خیلی تعجب کردن. نه به خاطر بحث مالیش ها که ناراحت بشن چرا بابامون چی برامون نداشته، به این فکر می‌کردن که باباشون رو آخه میشناختن. ظاهرا هم باباه قبلتر به گوششون رسونده بوده که آره این خونه رو مثلا واسه شما گذاشتم. الان خیلی متعجب شده بودن که چجوری یهو خونه رسید به جالی و روی. خب الان جالی دومین دشمنش هم از سر راه برداشته بود و احتمالاً با خودمون باید فکر بکنیم که از اینجا به بعد داستان جالی دیگه میشینه یه نفس راحت میکشه، میگه که خدا رو شکر دیگه راحت شدم، دیگه لازم نیست دروغ بگم، دیگه لازم نیست وانمود بکنم. ولی اصلا اینطور نبود. جالی غرق در دروغ‌های خودش شده بود. خب درسته که اون 2 نفر از دنیا رفته بودن، ولی همچنان در و همسایه، دوست و آشنا، فک و فامیل فکر میکردن که جالی یه زن تحصیل کرده است که داره توی دانشگاه تدریس میکنه. از طرفی جالی نمیخواست خودش رو از تک و تا بندازه، میخواست همچنان بقیه همچین دیدگاهی نسبت بهش داشته باشن و تا 10-11 سال آینده جالی این روند رو ادامه داد. هر روز 8 صبح از خونه میزد بیرون، 8 ساعت بعد برمیگشت خونه. همیشه هم از طریق همون چیزهایی که قبلتر بهتون گفتم پول می آورد سر سفره. ولی خب الان یکم شرایط عوض شده بود. روی دوباره از کار بیکار شده بود، ولی دیگه پدر و مادری نداشت که حمایتش کنن، بهش دلداری بدن، پشتش به قولی به کسی گرم نبود. خواهر برادرش هم که از اون ور دیگه اصلا نمیخواستن حتی اسمشو بیارن. برای همینم روی به مرور افسردگی گرفت. رو آورد به الکل و مرتب الکل میخورد. حالا نه به خاطر اینکه بیکار شده بود یا به خاطر غم از دست دادن پدر و مادرش. دلیل افسردگیش و مشروب خوردنش بیشتر برمیگشت به اونجایی که فهمیده بود که زنش داره بهش خیانت میکنه. نه 1 بار، نه 2 بار. یعنی علنی جلوی چشم خودش این MS متیو که فامیلشون بود می اومد گاه و بیگاه به بهونه‌های مختلف خونه اینا جلوی چشم خود روی با جالی لاس میزد. میرسیم به 3 دسامبر 2011. اون شب جالی غذای مورد علاقه روی یعنی خوراک کاری نخود پخته بود. همیشه معمولا ساعت 8:30 شب شام میخوردن، ولی اون شب جالی ساعت 7 شام بچه‌هاشو داد. بهشون گفت که دیگه وقتشه برن بخوابن. بعد از اینکه بچه‌ها خوابیدن، جالی رفت غذای شوهرش آماده کرد که وقتی از سر کار برمیگرده شامشو بخوره. توی خوراک نخود روی به مقدار کافی سیانور ریخت و به عنوان پلن بی 1 لیوان آب هم گذاشت کنار ظرف غذای روی. توی اون لیوان آب هم سیانور ریخت. یعنی با خودش فکر کرد که اگر 1% روی از سر کار برگشت، مثلا اگه بیرون شام خورده، اگر شام رو نخورد حداقل لیوان آب رو بخوره. یعنی خودش رو مطمئن کرد از این که اون شب شوهرش قراره بمیره. جالی بعد از اینکه کاراشو انجام داد رفت طبقه بالا توی اتاق خودش رو روی، یعنی مثلا گرفت خوابید ولی بیدار بود، خودشو زده بود به خواب. روی از سر کار اومد خونه. قبل از اینکه بره شام بخوره اول رفت طبقه بالا، یه سر به بچه‌هاش زد، بعد دید که جالی هم گرفته خوابیده. پس رفت پایین. توی تمام مدت هم جالی داشت گوش میداد که ببینه روی داره چی کار میکنه. جالی شنید که روی از پله‌ها رفت پایین. صدای قاشق چنگال می اومد که داشت غذاشو میخورد. ولی خیلی طول نکشید. شاید به 5 دقیقه هم نرسید که کلا صدا قطع شد و یهو جالی متوجه شد که انگار روی از جاش بلند شده و داره میره مثلا سمت دستشویی. جالی از پله‌ها اومد پایین، دید که آره روی هم از غذاش خورده، هم از اون لیوان آب خورده، بعدم رفته توی دستشویی. الانم در رو پشت سرش قفل کرده. جالی رفت تلفن رو برداشت و زنگ زد به دایی روی که اسم اونم اتفاقا متیو بود. با اون MS متیو قاطیش نکنید. دایی متیو رو مزمه بعد دایی متیو صداش میکنم. زنگ زد به دایی متیو که اتفاقا چند تا خونه اونورتر زندگی میکرد. بعد دایی متیو هم میشد دایی حق روی، هم میشد شوهر خاله جالی، یعنی از 2 طرف اینا فامیل بودن. جالی زنگ زد به دایی متیو و همونطور که وانمود میکرد که داره گریه میکنه و ترسیده
بهش گفت که آره الان اومدم میبینم روی رفته توی دستشویی، درو هم پشت سرش بسته، نمیدونم چی شده، تو رو خدا کمکم کن. ولی قبل از اینکه دایی متیو خودش رو برسونه اونجا، جالی تمام اون غذاها رو برداشته بود ریخته بود دور، ظرفا رو هم شسته بود که رد سم سیانو رو کلا از بین ببره. موقعی که دایی متیو رسید اونجا، در دستشویی واقعا از پشت قفل شده بود. دایی در رو شکوند و رفت داخل و متوجه شد که روی افتاده زمین در حالی که دهنش کف کرده و خب نفس نمیکشه. موقعی که روی رو رسوندن بیمارستان، متوجه شدن که خیلی دیر شده و روی دیگه از دنیا رفته. این بار قرار نیست بهتون بگم که جالی رفت به پزشکش گفت که آره شوهر من ایست قلبی کرده. اصلا قبل از این که جالی بخواد حرفی بزنه، دایی متیو به پزشک مربوطه گفتش که مرگ خواهرزاده من شدیداً مشکوکه. من موقعی که پیداش کردم دهنش پر از کف بود. چه اتفاقی افتاده؟ یک نفر باید مسموم بشه که به این وضعیت بیفته. واسه همینم درخواست کالبد شکافی کرد. خب ما میتونیم حدس بزنیم که اون لحظه جالی چقدر ترسیده که دستش رو بشه و چقدر استرس بهش وارد میشه. خب متوجه شدن که توی معده روی به جز غذای هضم نشده مقدار خیلی زیادی هم سیانور وجود داره که جالی بعد از اینکه این حرفا رو شنید بدون اینکه تعجب کنه زد زیر گریه و گفتش که من میدونم داستانت چه قراره. بعد واسه همه تعریف کرد که این اواخر روی بیکار شده بوده، افسرده شده بوده، الکلی شده بوده، هرچی پول جالی در می آورده به سختی روی میرفته خرج الکلش میکرده. بعد به پزشکا گفت که من مطمئنم شوهرم خجالت میکشیده از وضعیتی که پیدا کرده و در نهایت خودکشی کرده. پزشک حرفای جالی رو قبول کرد، ولی جالی یه درخواست دیگه هم از دکتر داشت. بهش گفت که من بچه‌هام کوچیکن، ما خانواده با آبرویی هستیم، ازتون خواهش میکنم که علت فوتش رو بزنید همون ایست قلبی، نگید که خودکشی کرده. من بچه‌هام اگه بزرگ بشن بفهمن باباشون همچین آدمی بوده و خودکشی کرده، خب ذهنیتشون نسبت به پدرشون خراب میشه. از طرفی فک و فامیل بفهمن آبرون میره. پزشک این کار رو هم قبول کرد که انجام بده و علت فوت روی رو زدن ایست قلبی. خیلی عجیبه، با وجود اینکه ماهایی که خیلی عاقل هستیم میدونیم که یه جای کار میلنگه، ولی مردم حرفای جالی رو باور کردن به خاطر چند تا دلیل. یکی این که خب همه فهمیدن که روی رفته بوده توی دستشویی و در رو پشت سر خودش قفل کرده. بعد استدلال جالی این بود که خب وقتی رفته در رو قفل کرده میخواسته که نقشه خودکشیش خراب نشه، کسی نیاد مانعش بشه. خب بقیه هم حرفشو قبول کردن. بعد جالی به خاطر همون وجهه اجتماعی که داشت و همه به قولی قبولش داشتن و الان هم میتریارک خانواده شده بود، جایگزین مادر شوهرش شده بود، خب حرفاشو همه قبول میکردن. از طرف جالی مرتبا میرفت کلیسا. خب توی جوامع سنتی کسایی که خیلی مسجد میرن، کسایی که خیلی کلیسا میرن، معمولا عموم مردم خیلی خوب حالا قبولشون دارن دیگه. ولی ذهن باهوش ما بهمون یه چیز دیگه میگه، اینکه دلیل بر این نمیشه که چون روی رفته توی دستشویی در رو پشت سرش قفل کرده یعنی اینکه خب خودکشی کرده و نمیخواسته کسی مانعش بشه. بیاین به این فکر کنیم که اولا شاید چون داشته بالا می آورده خب نمیدونسته که مسمومش کردن، نمیدونسته که چه اتفاقی واسش افتاده. هر آدم عاقلی وقتی میره تو دستشویی در رو پشت سر خودش میبنده. شاید فکر کرده حالش بد شده، شاید فکر کرده که خب یه استفراغ ساده است، میترسید حالا به یه وقت مثلا بچه‌هاش بیدار شن بیان پایین مثلا حالا اون صحنه رو ببینن بترسن، شاید به خاطر همین در قفل کرده بوده. این موضوع چیزی نیست که بخوای به خاطرش قبول بکنی که یک آدم خودکشی کرده. بعدم کدوم آدم عاقلی با سیانور خودکشی میکنه؟ خب درسته که جالی 3 نفر رو کشته بود، توی 2 تا قتل اول خیلی سریع و راحت قصر در رفت، هیچ کس بهش شک نکرد، ولی 1 نفر واسه قتل روی خیلی پیگیر شده بود، بدجوری موی دماغ جالی شده بود و به این راحتی ها قرار نبود بیخیال شه. اون شخص هم کسی نبود جز دایی متیو. دایی متیو یه آقای 66 ساله بود که بازنشسته ارتش بود، کسی که توی ارتش خدمت کرده. خب به نسبت افراد عادی یه سری چیزا رو خیلی بهتر میتونه متوجه بشه. همه چیز مرگ روی واسه دایی متیو عجیب بود، مخصوصا که همیشه میگفت نمیتونم اون صحنه‌ای که کف از دهن روی زده بوده بیرون رو فراموش بکنم. من مطمئنم که روی خودش این بلا رو سر خودش نیاورده. حتی دایی انقدر مشکوک شده بود که رفت اداره پلیس و بهشون گفت که چه حسی داره، ولی کسی جدیش نگرفت. جالی که دید دایی حسابی پیگیر شده با خودش فکر کرد که همون حرکتی رو بزنه که در رابطه با تام زد. موقعی که مادر شوهرش رو کشت
خودش رو به پدر شوهرش نزدیک کرد و تونست یه کاری کنه که پدر شوهر هیچ وقت بهش شک نکنه. الان میتونست با دایی همین کارو کنه، مخصوصا که خب از دو طرف فامیل بودن، اصلا کلا رفت آمد خیلی زیادی داشتن، توی یه کوچه زندگی میکردن. پس خودش رو به دایی نزدیک کرد، مثل پدر شوهره باش رفتار میکرد، غذاهای مورد علاقه‌شو میپخت، مثلا میرفت خونه خاله، یهو میرفت لباسای دایی رو اتو میکرد، مینشست با دایی مشروب میخورد. که این موضوع خیلی موضوع عجیبیه، نه واسه من یا شما، واسه تمام اطرافیان دایی، به خاطر اینکه دایی متیو خب از اونجایی که ارتشی بود آدم خیلی جدی بود، با هر کسی نمینشست مشروب بخوره. دیگه چقدر جالی تونسته بود خودشون نزدیک کنه که دایی مینشست و باهاش مشروب میخورد. از اینجایی که تا الان داستان رو از 1000 تا زاویه بررسی کردیم، بیایم این مورد رو هم از یه زاویه دیگه بررسی کنیم. این چیزی که به نظر من خیلی منطقیه، که من خودم به شخص احساس میکنم که این موضوع دو طرفه بوده. درسته که جالی احساس میکرد خیلی زرنگه، میرفت کارهای دایی رو انجام میداد، ولی به خاطر همون مسئله مشروب خوردن من احساس میکنم که دایی هم داشته همین کارو میکرده. دایی شک کرده بوده به جالی، داشته اون هم به این طریق خودش رو به جالی نزدیک میکرده تا بالاخره سر از کارش در بیاره. مخصوصا که آدمی بوده که با هر کسی مشروب نمیخورده، وقتی حاضر شده با این مشروب بخوره اینجوری نبوده که حالا جالی توفیقی باشه، جالی چیز خاصی داشته باشه، احتمالا اونم میخواسته سر از کار جالی در بیاره. ولی به هر حال هر چیزی هم که هست، بعد برسیم به فوریه 2014. یه روز دایی رفته بود خونه جالی، داشتن با هم دیگه ویسکی میخوردن. دایی وقتی که میخواست از اونجا بره، بطری ویسکی رو خب با خودش نبرد، هدیه آورده بود واسه جالی. چند روز بعد یه عروسی تو فامیل گرفته بودن که همه رفتن، ولی دایی زیاد حالش خوب نبود، موند خونه. خانواده دایی همشون رفتن. جالی هم تصمیم گرفت که نره عروسی و بره خونه دایی، از دایی مراقبت بکنه. غذای مورد علاقه دایی واسش درست کرد، دوتایی نشستن غذا رو خوردن. نگران نباشید، توی اون غذا هیچی نبود، به خاطر اینکه خود جالی هم از اون غذا خورد. اون چیز در واقع توی نوشیدنی دایی بود. جالی توی همون بطری ویسکی که دایی خونش جا گذاشته بود سیانا ریخته بود. بطری رو برداشت و آورد خونه دایی. وقتی که غذا رو خوردن، احتمالاً دایی همون لحظه هم با خودش فکر می‌کرده که شاید مسموم بشن، ولی شاید وقتی که غذا رو خورده خیالش راحت شده که نه، جالی آدمی نیست که بخواد منو مسموم بکنه. جالی میره و یه لیوان ویسکی بهش تعارف میکنه. دایی هم دیگه خیالش راحت شده بوده، ویسکی رو میخوره و بعد از خوردن ویسکی حالش بد میشه و میافته زمین و از دنیا میره. ولی این بار کار جالی خیلی راحت بود، به خاطر اینکه دایی به خاطر سنش سابقه بیماری قلبی داشت. همین اواخر هم آنژیو انجام داده بود، ولی اینجور نبود که بگی دایی هر دقیقه قلبش میگیره، نمیدونم 10 بار تا سکته کرد، نه، چیز جدی نبود. ولی فقط و فقط به خاطر اینکه دایی سابقه آنژیو داشت، پزشکا دیگه حتی از جالی هم سوال نکردن. درجا چشم بسته، علت فوت ایسته قلبی. الان دیگه هیچ کس دور و بر جالی نبود. جالی بود و یه خونه خیلی بزرگ، تمام پولا و حساب بانکیای تام همه دستش بود، زندگی خوب، ماشین داشت. حالا درسته که استاد دانشگاه نبود، ولی پول همیشه تو دستش بود. آقا همه چی خوب بود. همسایه ها دوستش داشتن، همیشه به چشم یه زن خیلی خیلی بیچاره بهش نگاه میکنن که وای طفلی. توی تمام این سالا، اول مادر شوهرش، بعدم پدر شوهرش، بعدم شوهرش، بعدم دایی شوهرش، در واقع شوهر خالش از دست، وای چقدر این زن گناه داره. این زن نماد صبر و استقامته، واسه من الگو. خلاصه همه دوستش داشتن. ولی خب زندگی یکم کسل کننده شده بود، با وجود اینکه جالی معشوقه های خیلی زیادی داشت. ولی یه بار توی یکی از مهمونی‌های خانوادگی توجهش به پسر عمه شوهرش جلب شد. پسر عمه شوهرش یه آقایی بود به اسم شجو زکریا. شجو از اون مردای خونواده بود که یه خونه خوشگل دارن، شغل ثابت داشت، توی یه مدرسه خصوصی معلم بود، حقوق خوبی میگرفت، یه زن خوشگل، یه پسر 10 ساله و یه دختر 2 ساله به اسم الفین داشت. موقعی که چشم جالی شجو رو گرفته بود و همیشه بهش فکر میکرد، به این فکر میکرد که وای این مرد چقدر موقعیت خوبی داره، برعکس روی که انقدر بیورزه بود، ثواب نداشت، کار درست حسابی نداشت. شجو همه چی تمامه و همون مردیه که من میخوامش. و امان از وقتی که یه قاتل سریالی عاشق بشه. خانواده‌های هندی خب خیلی با هم رفت آمدن، خانواده‌های بزرگی هن
بعد اینجوریه که مثلا توی یه مهمونی مثلا دختر خاله فلانی میاد مثلا بچه تو رو نگه میداره. خیلی ارتباط خوبی بینشون هست، خیلی با هم صمیمیان. خانواده زکریا و خانواده تامس هم همینطور بودن. با وجودی که دیگه جالی الان زده بود نصف خانواده رو کشته بود، ولی خب همچنان رفت و آمده رو داشتن. بارها پیش اومده بود که جالی از دختر کوچیکه شجوع مراقبت کرده بود. مثلا توی مهمونی بودن، مادر دستش گیر بوده، جالی رفته بود الفین رو گرفته بود، بهش غذا داده بود، واسش لالایی خونده بود، باش بازی میکرد. همین صحنه ها رو میدیدن که چقدر جالی با بچه‌های شجوع رابطش خوبه. بعد پسر شجوع هم با یکی از پسرای جالی ارتباط خیلی نزدیکی داشت و اصلا با هم دیگه همبازی بودن. 3 ماه بعد از فوت دایی متیو یعنی می 2014 شجوع و همسرش سیلی یه مهمونی واسه پسرشون گرفته بودن. جای ذکر نشده که چه مهمونی بوده، شاید تولد بوده، اونقدری مهم نیست. یه مهمونی داشتن، کلی مهمون دعوت کرده بودن. خب 100% جالی همونجا حضور داشت که به سیلی کمک بکنه که از الفین نگهداری بکنه، از اونجایی که خیلی فامیل خوبی بود، خیلی دلسوز بود. همه درگیر مهمونا بودن. از صبح مهمونی جالی الفین رو بغل کرده بود، یه سره باش بازی کرده بود، واسش آواز خونده بود و نزدیکای ظهر که شد دیگه الفین گشنه شده بود. جالی الفین رو آورد پیش سیلی و بهش گفت که دخترت گشنه شه، بهش غذا بده. از اونجایی که خب سیلی دیگه چشم بسته به جالی اعتماد داشت، بهش گفت که ببین خیلی سرم شلوغه، به خاطر اینکه داشت با مهموناش وقت میگذروند. گفت خودت برو یه چیزی بهش بده. جالی هم رفت یه بشقاب برداشت و یه مقدار غذا توش ریخت واسه بچه، یه تیکه نون هم توش گذاشت. ولی خودش غذا رو به بچه نداد. اومد بچه رو داد دست مادر بزرگش یعنی مادر سیلی، بشقاب غذا رو هم داد. اصرار که بهتره تو بهش غذا بدی، به هر حال تو مادر بزرگشی، تو بهش غذا بدی خیلی بهتره. مادر بزرگ هم از همه جا بیخبر شروع کرد غذا دادن به نوش. اولین لقمه رو که گذاشت توی دهن الفین، صورت بچه سرخ شد و شروع کرد به سرفه کردن. دیدید وقتی که مثلا به یه بچه زیاد غذا بدی یا بچه مثلا غذا تو گلوش گیر بکنه، انگار مثلا میخواد خفه بشه، چه حالتی داره. بعد دیگه همه اومده بودن اونجا، دورشون جمع شده بودن، هی میزدن پشت بچه یا میخواستن مثلا غذا رو از تو دهنش در بیارن، ولی فایده نداشت. حال الفین هی داشت بدتر میشد. بالاخره الفین رو بردن بیمارستان. 3 تا بیمارستان عوض کردن به خاطر اینکه بیمارستان ها بخش اطفال نداشتن، نمیدونستن باید با بچه چیکار کنن، نمیدونستن بچه چشه. تا بالاخره موقعی که الفین رو رسوندن بیمارستان 4، الفین رو بردنش مراقبت های ویژه. حالش خیلی بد بود. بعد از 3 روز هم الفین از دنیا رفت. واسه الفین نمیتونیم بگیم که مسموم شده یا ایست قلبی کرده، از اونجایی که خب بچه کوچولو بوده. بعد الفین از اون بچهای ضعیف هم بود که مراقبت های شدید احتیاج داشت. واسه همینم همه تشخیص دادن که احتمالاً بچه لقمه گیر کرده توی گلوش و باعث خفگیش شده. من فقط دارم الان به اون مادر بزرگ فکر میکنم که چقدر احساس گناه کرده، با خودش فکر کرده که من به بچه بد غذا دادم و فکر کنم هیچ وقت نتونسته دیگه اون آدم سابق بشه و همیشه به این موضوع فکر میکرده. از سیلی مادر الفین بخوام براتون بگم که 100% هیچ وقت دیگه نتونست سر پا بشه، حالش خیلی بد بود. تو تمام مدتی هم که واسه بچهش داشت سوگواری میکرد، گریه میکرد واسهش، جالی مثل یک دوست، مثل یک خواهر همیشه کنار سیلی بود و به قولی یه سنگ صبور بود واسش. تا اینکه بعد 1 سال سیلی و شجوع تصمیم میگیرن که دوباره بچه دار بشن، یه جوری جای خالی الفین رو پر بکنن، با اینکه یه پسر 10 ساله هم داشتن. ولی خب باید میرفتن زیر نظر دکتر. سیلی رفته بود دارو از دکتر گرفته بود، یه سری داروهای مخصوص باروری استفاده میکرد. ولی خب یه روز که داروشو خورد احساس کرد که حالش خیلی بده. سیلی دقیقاً مثل دخترش الفین افتاد سرفه و احساس میکرد که الاناست که خفه بشه. ولی خب موفق شد که با اورژانس تماس بگیره و تونستن نجاتش بدن. ولی زیاد خوشحال نشید. سال 2016 یه عروسی دیگه تو فامیل گرفته بودن که همه من جمله خانواده شجوع و خانواده جالی دعوت شده بودن. ولی خب روز عروسی شجوع حالش خیلی بد بود. دندون درد خیلی وحشتناکی اومده بود سراغش. زنگ زد کلینیک دندون پزشکی، یه نوبت گرفت که بره ببینه دندونش چشه و به قولی دندونش رو درست بکنه. سیلی و پسرش آماده شدن، لباسای مهمونیشون رو تنشون کردن، از خونه هم زدن بیرون و رفتن سمت عروسی. عروسی توی یه شهر دیگه بود. اما جالی درسته که دعوت شده بود عروسی، ولی ترجیح داد نره عروسی.
دست یکی از پسراشو گرفت و رفت همون مطبی که شجو واسه دندونش رفته بود. یعنی دیگه الان قاتلمون رسما استاکر هم شده بود و داشت شجو رو تعقیب میکرد. چون یه چیزی رو که لازمه بهتون بگم، شجو هیچ رابطه‌ای با جالی نداشت. جالی خوشش اومده بود از شجو و داشت همه این کارا رو میکرد به دستش بیاره، ولی رابطه‌ای بینشون نبود. رابطه‌شون فقط در حد رابطه فامیلی بود. موقعی که شجو چشش به جالی و به سرش افتاد خیلی خوشحال شد، به خاطر اینکه شجو فوبیای خیلی عجیبی نسبت به دندون پزشکی داشت. بعضی از دندون پزشکی خیلی وحشت دارن. دروغ شده، من خودم با وجود اینکه خیلی سال نرفتم ولی اسم دندون پزشکی میاد واقعا گر میگیرم، حالم خیلی بد میشه. واسه همین وقتی که دید یه نفر اونجاست که حالا حمایتش بکنه، حواسش بهش باشه، خیلی احساس خوبی بهش دست داد. همون موقع ها سیلی و پسرش رسیده بودن عروسی. از همونجا زنگ زدن مطب دکتر که حال شجو رو بپرسن. بعد شجو گفتش که نگران نباش، الان جالی و پسرش اومدن اینجا مواظب من باشن. نمیدونم چی میشه واقعا، نمیدونم. شاید اگه متأهل بودم بیشتر درک میکردم. شاید سیلی احساس خطر کرد، نمیدونم. سیلی دست پسرش رو گرفت و با همون لباسای مهمونی برگشتن شهر خودشون، حتی خونه هم نرفتن. یه راست اومدن توی مطب. نشستن همگی توی مطب. شجو رفت توی اتاق که دکتر دندونش رو معاینه بکنه. پسر شجو تنها چیزی که یادشه اینه که خاله جالی به مامانش یه قرص و یه لیوان آب داده. چند دقیقه بعد سیلی افتاد کف مطب در حالی که از دهنش کف میریخت بیرون. حالش حسابی بد شده بود. شجو سر صدا رو که شنید از زیر دست دندون پزشک اومد بیرون و رفت توی سالن. دید که جالی نشسته کف مطب، سر سیلی هم روی پاشه. همینطور داشت گریه میکرد و میگفت که وای سیلی حالش بد شده، بهش کمک بکنید. خیلی برای من عجیبه، یه دندون پزشک دوره عمومی رو گذرونده، یعنی حتی دندون پزشک میتونست بیاد یه نگاهی بندازه، میتونست بیاد معاینه کنه، ولی خب این اتفاق نیفتاد. همگی با هم سیلی رو ورداشتن سوار ماشین کردن. بعد جالی اصرار که تو الان حالت خوب نیست، دندونت هم درد میکنه، من میشینم پشت فرمون، یعنی نذاشت شجو رانندگی بکنه. بعد از عمد مسیر رو دور کرد و بالاخره رسیدن به دورترین بیمارستان شهر. انقدر دیر رسیدن که قبل از اینکه بخوان حتی سیلی رو وردارن ببرن توی بیمارستان، سیلی توی همون ماشین از دنیا رفت. مرگ سیلی انقدر عجیب غریب بود که این بار خود پزشک درخواست کالبد شکافی داد، چون مطمئن بود که یه اتفاقی واسه این زن افتاده. ولی قبل از اینکه کالبد شکافی رو انجام بدن باید رضایت خانواده رو میگرفتن. جالی هم بلند شد رفت پیش پدر و مادر سیلی و بهشون گفت که شما که راضی نیستید بدن دخترتون رو از وسط باز کنن تا ببینن که چه اتفاقی واسش افتاده. این چیزا برخلاف دین ماست. این بی‌احترامیه به سیلی. خانواده هم حرفای جالی رو قبول کردن و با درخواست پزشک موافقت نکردن. در نتیجه سیلی رو خاکش کردن. حالا شاید بگید که چرا نسوزوندنش؟ به خاطر اینکه اینا خب مسیحی بودن و جسد رو نمیسوزوندن. مراسم سیلی یکی از عجیب ترین قسمت های پرونده امروزه. توی مراسم جالی خودشو میزد، گریه میکرد، خاک برمی داشت میریخت توی صورت خودش. من حق میدم اگر کسی عزیزش رو از دست بده این کارا رو انجام بده، اما تو چه صنمی با سیلی داشتی؟ شما اصلا اینقدر نسبت فامیلیتون دوره که اصلا حتی به نظر من فامیل محسوب نمیشید. خودشو کتک میزد، جیغ میزد، یعنی انقدری که این داشت این کار رو انجام میداد پدر و مادر سیلی این کارا رو نمیکردن. حالا اینش به کنار، دیدید توی مراسم ها مثلا شوهر طرف میاد مثلا آخرین بوسه رو به پیشونیش میزنه ازش خداحافظی کنه، مثلا مراسمایی که تابوت باز هستن. موقعی که شوهر شجو رفت پیشونی زنش رو ببوسه، جالی پرید همون لحظه، اونم رفت پیشونی سیلی رو بوسید که عکسش هم حتی هست. واقعا خیلی چرت و پرته، این کار خیلی عجیب غریبه. من آدمی نیستم که واسه کسی حرف در بیارم، ولی اگه این صحنه ها رو ببینم احساس میکنم که هیچ چیزی این وسط درست نیست. بعد این عکس رو اگه ببینید احساس میکنید که یه زوج خم شدن روی یه جسد و دارن میبوسنش. اون لحظه خدافزی این زن و شوهره. تو چی میگی این وسط؟ به خاطر همین کارای جالی هم بود که تمام فامیل کم کم احساس بدی نسبت به جالی پیدا کردن. به این فکر میکردن که جالی و شجو با هم دیگه رابطه دارن. حالا واقعا همچین چیزی نبود ها، اما میگم به جای اینکه فکر کنن که جالی قاتل سریالیه، اون لحظه فقط به این فکر میکردن که اینا از قبل با هم دیگه رابطه داشتن. یه ماه بعد از فوت سیلی، جالی میشست این ور اون ور پیش دوست و فامیل آشنا، میگفتش که من و شجو قرار ازدواج بکنیم.
ازدواج ما میتونه ازدواج خیلی خوبی باشه، هم بچهای من یتیمن، هم پسر شجو یتیمه، از روی هم که خب همیشه هم از الفی نگهداری کرده بود هم از پسر شجو. خب بعضی هم گفتن که آره ازدواج میتونه ازدواج خوبی باشه، ولی خانواده سیلی اصلا با این ازدواج موافق نبودن. میگفتن که نه، اولا دختر ما تازه فوت کرده، دوما حرکات این زن عجیبه، این زن انگار اصلا معشوقه شجو بوده. ولی خب خود جالی به همه میگفت که آره ما ازدواجمون مورد تایید هست و به زودی قرار ازدواج کنیم. حالا در مورد شجو نمیدونم، حقیقتا نمیدونم، شجو رو نمیتونم یکم درکش بکنم، ولی شجو هم قبول کرد که با جالی ازدواج بکنه. منتها به بقیه میگفت که به خاطر پسرم فقط میخوام این کارو انجام بدم، هیچ علاقه‌ای بین ما نیست، من فقط به خاطر بچه‌م میخوام این کارو بکنم و همینم شد. ولی خب شجو واسه جالی این شرط رو گذاشت که حداقل 1 سال باید از فوت همسرش بگذره. بعد از اولین سالگرد سیلی با همدیگه ازدواج کردن. ولی خب مسلماً خانواده ها اصلاً موافق نبودن و هیچ کس نرفت عروسیشون. همچنان باید یادآوری کنم که همه فکر میکنن جالی استاد دانشگاه است و داره پول در میاره از این راه. این چیزی بود که شجو هم فکر میکرد، ولی خب شجو که دیگه الان داشت زیر یه سقف با جالی زندگی میکرد متوجه یه سری چیزای عجیب شده بود. جالی یه سری داشت با تلفن حرف میزد، بعد صحبتایی که پشت تلفن میکرد چی بود که آره مثلا نمره بهت نمیدم، فردا برگتو بیار یه چک بکنم. واقعا انگار خودش باور شده بود استاد دانشگاه است. حتی در و همسایه دیده بودن که بعضی وقتا جالی میومده خونه یه کوه برگ امتحانی دستش بوده، انگار مثلا برگای امتحانی بچه‌ها رو آورده خونه تصحیح بکنه. یعنی انقدر این زن داشت نقششو به نحو احسن ایفا می‌کرد، یعنی واقعا لایق اسکاره. میرسیم به سال 2019 و بالاخره یک نفر تو کل این پرونده، البته بجز دایی متیو، تصمیم میگیره که از عقلش استفاده کنه. میفهمه که آقا جان یه چیزی این وسط درست نیست. اون شخص کسی نبود جز روجو برادر روی. البته روجو و رنجی خواهر برادرای روی از خیلی سال پیش احساس کرده بودن که یه چیز غلطه، واقعا دستشون درد نکنه که احساس کرده بودن که یه چیزی این وسط درست نیست، ولی خب اینجور نبود که به جالی شک داشته باشن. میدونستن که یه اتفاقاتی، یه توطئه های، یه دسیسه هایی در کاره، اما اینجور نبود که مطمئن باشن که کار جالیه. حالا قضیه از چه قرار بود؟ موقعی که آناما از دنیا میره، روجو و رنجی از آمریکا میان مراسمش. یه روز رنجی تو خونه تنها بوده، رفته یه چیزی خورده، همون موقع حالش بد شده، مسموم شده. زنگ زده اورژانس و تونستن نجاتش بدن، ولی از همون موقع یه احساس خیلی بدی بهش دست میده. احساس میکنه که یک نفر مسمومش کرده. که خب الان بخوای این موضوع رو در نظر بگیری، احتمالاً همون موقع ها جالی به این فکر افتاده بوده که شاید سر ارث و میراث به مشکل بخورن، خواسته خواهرشوهر رو از بین ببره. از طرفی روجو کلا از همون اول مرگ مادرش واسش خیلی مشکوک بود. بعد از اینکه مادرش از دنیا میره، بعد از اینکه پدرش از دنیا میره، بعد از اینکه برادرش از دنیا میره، دیگه مطمئن میشه که آقا جان یه چیزی این وسط درست نیست. تا اینکه بالاخره سال 2019 روجو تحمل نمیکنه و برمیگرده هند. میره پیش پلیس و با پلیس صحبت میکنه. همه چی رو بهشون میگه. اینکه به همه چی شک داره. روجو به پلیسا میگه که هم فوت مادرم مشکوکه، هم فوت پدرم، هم فوت برادرم و هم فوت داییم. من مطمئنم که مرگ طبیعی نبوده و یک نفر همشون رو به قتل رسونده. در مورد قضیه وصیت‌نامه بهشون میگه که امکان نداره پدر من همچین وصیت‌نامه‌ای رو تنظیم کرده باشه. خلاصه که پلیس هم بالاخره تصمیم میگیرن که بهش کمک کنن و در آخر درخواست نبش قبر واسه هر 6 تا جسد رو میدن. جسد آناما، تام، روی، دایی متیو، الفین و سیلی. دیگه کم کم توی شهر همه داشتن در مورد این خانواده صحبت میکردن و خب یک کلاغ 40 کلاغ شروع شده بود، اما کم کم دیگه همه داشتن در مورد جالی صحبت میکردن، اینکه نکنه کار جالی باشه. حتی یه روز خانواده‌اش نشوندنش جلوی بچه‌هاش، ازش پرسیدن جالی تو این افراد رو به قتل رسوندی یا نه؟ که جالی از اونجایی که میدونست به زودی دستش قراره رو بشه چون درخواست نبش قبر داده بودن، دیگه تحمل نکرد و زیر بار رفت. به خانواده‌اش گفت که تمام این قتل‌ها رو خودش انجام داده. جالی رو بردن اداره پلیس. جالی از اول همه چیزو با جزئیات تعریف کرد. تمام این چیزهایی که من الان براتون تعریف کردم طبق اعترافات خود جالی بوده. جالی اون اوایل به خاطر پوشوندن دروغاش آدم کشته، ولی خب از بعد قتل روی دیگه این انگیزه تغییر کرده بوده. بیشتر میخواسته که آزاد باشه، راحت باشه، هر کار دلش میخواد بکنه. 2 تا قتل آخری هم
فقط به خاطر به دست آوردن شجو بوده. حالا اینکه اصلا چرا جالی که خودش مادر هم بوده باید یه بچه 2 ساله رو از بین میبرده؟ طبق چیزی که خودش تعریف کرده که به نظر من خیلی وحشتناکه، گفته که خب من عاشق شجو شده بودم، میدونستم یه روزی بالاخره به دستش میارم، میتونستم خیلی راحت همون اول کاری سیلی رو بکشم و به شجو برسم، ولی اگه سیلی رو همون اول کار میکشتم میبایست از الفین نگهداری میکردم. خب الفین 2 سالش بوده، بچه ضعیفی هم بوده، انگاری که جالی دلش نمیخواسته نامادری یه بچه کوچولو بشه، حالا یا حوصله‌اش رو نداشته یا بنا هر دلیلی نمیخواسته از اون بچه نگهداری بکنه. واسه همینم با خودش گفته که خب اول بچه رو از بین میبرم که بعدا نخواد مثلا وبال گردنم بشه. و یه چیزی که خیلی حالم بد شد وقتی شنیدم این بود که میگفتن موقعی که مراسم الفین رو گرفته بودن، خب جالی هم 100% اونجا حضور داشته، گریه کرده کلی، سیلی رو دلداری میداده. بعد هست توی مراسم غذا میدن. من وقتی که مراسم کسی میرم واقعا یعنی هیچی نمیتونم بخورم. نمیگم آدم چیزی نخوره ها، نه اصلا هم حرف نمیزنم، ولی مثلا فکر کنم رفتیم مراسم یه بچه 2 ساله، خب خودمون رو بذاریم جای جالی. یعنی انقدر ذهن این آدم بیماره، رفته مراسم یه بچه 2 ساله‌ای که خودش کشتتش، مادر اون بچه رو دلداری داده، بعد غذایی که توی مراسم سرو شده رو هم اونجا خورده، هم برداشته از اون غذا برده با خودش خونه، تو خونه هم بخوره. یعنی دیگه اگه این ذهن یک آدم بیمار نیست پس چیه؟ به جز اتهام قتل، جالی به از بین بردن مدارک صحنه جرم و جعل سند هم متهم شد. به جز جالی 3 نفر دیگه هم دستگیر شدن. یکیش آقای مانوش کومار، همون کسی که به جالی کمک کرده بود تا وصیت‌نامه رو جلب کنه، آقای ام اس متیو، همون آقایی که توی طلافروشی کار میکرد، و رفیقش پراجی کومار، به خاطر اینکه این 2 نفر توی تهیه کردن سیانور به جالی کمک کرده بودن، هم دست به حساب می اومدن دیگه. حالا اون چیزی که در مورد کشتن موش بهتون گفته بودم مربوط بشه به اینجا، به خاطر اینکه موقعی که این 2 نفر دستگیر کردن جفتشون گفتن که ما فکر میکردیم که جالی میخواد موش بکشه. یعنی ام اس متیو گفت که آره، جالی به من گفت که خونم خیلی موش داره، من چجوری از شر موشا راحت شم؟ منم گفتم که خب با سیانور میتونی از شرشون خلاص شی. اونم گفت که وای من نمیدونم سیانور از کجا پیدا کنم. اونم رفته از پراجی کومار سیانور گرفت. حالا پراجی کومار چی میگه؟ میگه که ام اس متیو اومد به من گفت که یکی از آشناهامون سیانور میخواد. بهش گفتم که سیانور ماده خطرناکیه، واسه چی میخواد؟ گفتش که آره واسه موش. منم بهش دادم. این چیزیه که خودشون گفتن. حالا یا راست میگن واقعا انقدر سادن که فکر می‌کردن همچین چیزیه که من باور نمی‌کنم. حالا شاید پراجی کومار بی خبر بوده از همه جا، ولی ام اس متیو از فک و فامیلای خود جالی بوده، از فک فامیلای شوهرش بوده. جلوی خود روی میومده با زنش لاس میزده، یعنی آدم درستی نبوده. پس بعید نیست که خودش هم داشته به جالی کمک میکرده که این خانواده رو از بین ببرن و حالا خوشم به نون و نوایی برسه. خدا میدونه. سال 2021 بالاخره دادگاه جالی برگزار شد. یه تفاوتی که پرونده های هندی با پرونده های آمریکایی دارن اینه که خب تو پرونده های آمریکایی میگیم که فلانی مثلا به اعدام محکوم شد، به حبس ابد محکوم شد، به مثلا زندان به مدت 25 سال، حبس ابد مثلا با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 20 سال، از این جور. ولی توی پرونده های هندی یکم این موضوع پیچیده است. خب جالی دستگیر شده، الان هم در حال حاضر توی زندانه. من خیلی سرچ کردم، هی میزدم جالیاما جوزف کانویکشن که مثلا ببینم رأی نهایی چی بوده. نمیدونم یا این مدلی نیست، چون تو خیلی از پرونده های هندی دیگه هم سرچ میکنم همچین چیزی نیست که مثلا دقیق بگه که حکم فلانی چی جور شد. تنها چیزی که میتونم بگم اینه که خب جرم جالی ثابت شده، جالی هم الان در حال حاضر توی زندانه و قرارم نیست بیاد بیرون. منتها به خاطر اینکه زنه، خیلی‌ها دارن سعی میکنن که یه جوری از زندان بیارنش بیرون، بگن که خب جالی بیگناه بوده، فقط به خاطر اینکه زنه. نمیخوان باور بکنن که یک زن توی هند قاتل سریالی شده، اومده با سم همه رو مسموم کرده، مخصوصا اینکه توی قتل یک بچه 2 ساله دست داشته. ولی خب پسر خود جالی که موقعی که جالی رو دستگیرش کردن دیگه حدود 20 سالش شده بود، موقعی که قضیه رو شنید اصلا طرفداری مادرش رو نکرد. گفتش که مادر من کار خیلی بدی کرده و باید به سزای عملش برسه، ولی خب ته دلش با این حال مادرش بود دیگه.
میگفت که مادر من احتمالاً تنها نبوده، یا یه کسایی تحریکش کردن که این کارو کنه، یا یه همدست‌هایی هم این وسط هست. موقعی که جالی میفته زندان سعی میکنه که خودکشی کنه. البته یه خودکشی ناموفق بود، تونستن نجاتش بدن. حالا چجوری میخواسته خودکشی کنه؟ مچ دستاشو جویده بوده، انقدرم جویده بوده که دیگه داشته واقعا انگار به رگش میرسیده. هر جور بهش فکر میکنم نمیدونم چطوری میتونی پوست به این زخمی رو بزنی با دندون پاره کنی به رگ برسی، چون انقدرم این کارو خوب انجام داده بوده که میگفتن اگه یه چند دقیقه دیرتر پیداش میکردن و دیرتر به بیمارستان میرسوندنش قطعا از خونریزی میمرده. یعنی ذهن بیمار رو بذار در کنار ذهن یک آدمی که انقدر وحشیه. میدونم همین جوریش هم بخوای صحبت کنیم در موردش، آدمی که این همه آدمو بیگناه کشته و به بچه 2 ساله هم رحم نکرده 100% وحشیه، ولی معمولا اینجور افراد به خودشون آسیب نمیزنن. دیگه این تا کجا پیش رفته که مچ دست خودش رو جویده. آگوست 2021 هم شجو به صورت غیابی از جالی جدا شد. جالی همچنان در زندانه و قرار هم نیست از زندان بیاد بیرون. یه چیزی که وقتی شنیدم واقعا خندیدم این بود که موقعی که جالی رو دستگیرش کردن، فکر میکنم اکتبر 2021 بود اگر اشتباه نکنم، موقعی که دستگیرش میکنن خب این خبر مثلا بمب میتره که همه هندی‌ها گفتن وای چی شده فلان شده. میخوام از کارگرداناشون بهتون بگم که چقدر ماشاءالله همیشه آمادن تا مثلا یه فیلم بسازن. خب فیلماشون هم دیدید چطوریه. 1 ماه نکشید، یعنی به 1 ماه نکشید که یه کارگردان یه فیلم ساخت از زندگیش. یعنی من نمیدونم این پروژه چقدر سریع استارت خورده، چطوری اینقدر سریع تونستی بازیگر جور کنی، بودجه کار، لوکیشن، چطوری اینقدر سریع. یعنی ماشاءالله ماشاءالله هندیا تو همه چیز خیلی به نظرم جالبن. اینم از پرونده هندی امروز. امیدوارم که سوالی واسهتون پیش نیامده باشه. به نظر من همه چی حل شده، ابهامی فکر نمی‌کنم باشه، ولی اگه همچنان سوالی ذهنتون رو درگیر کرده حتما توی کامنت ها بپرسید. شب خوبی داشته باشید تا ویدیوی بعدی. فعلا خداحافظ.